باز می‌گردیم، زیرا کم کم هوا به رو به تاریکی می‌رود و خطر ما را هر لحظه تهدید می‌کند. خطری که پایان آن مرگ است. باید زودتر مسیر برگشت را پیدا کرد. این راهی که ما می‌رویم نیست به ترکستان، بل به خانستان. مطلوبی که راه اصلی را به ما نشان می‌دهد. مطبوع گراز نشانه اصلی ماست برای پیدا کردن مسیر اصلی و یک شاخه شکسته که آن هم کمک میکنه تا ما راه اصلی رو پیدا کنیم. و یک مدفوع بشکسته. آیا شما میدانید ترکیبات آن مدفوع چیست؟ این سوال را جواب دهید تا جایزه 3 کیلو صندوق را. لطفاً سریعتر به ما SMS بفرستید به شماره 2090 و الی آخر. جواب سوال را SMS کرده و یا پیامک نمایید. خواهشمند از تصویر آن مدفوع را نفرستید، زیرا احتمال هنگ نمودن گوشی است. و اگر SMS را نمیتوانید بفرستید ایمیل بزنید. ما به یک تیرکمان برخوردیم، تیرکمانی که از دوران 1 میلیارد سال قبل اجازه بدید همکارم تیرکمان رو نشان بده. بومیان این محل تیرکمان رو با هم جهت می‌بینیم. شکار حیوانات خیلی تهیه زیباست. شده است. خیلی زیباست. جنگل بسیار زیباست. جهت نمایی که ما را به مقصد میرساند. مسعود، جهت نما. مسعود. مثل کارتون هاکل برفین. برو جلو. برو جلو. تگ کجاست بس؟ سگمون. ما دنبال گرازیم، تگ نمی‌خوایم. راه به راه باریک‌تر می‌شود راه. این جنگل انبوه جایگاه انسان‌ها نیست. اینجا پایان این داستان زیباست. اینجا نشانه ای از زندگی می‌بینیم. کودکانی که در حال بازی هستند. آیا شما می‌دانید این کودکان از کجا آمدند؟ آری اینان بچه‌های شاد شامسبی و تهرامی باشند. زنده باد زاپاتا، زنده باد بابک، امیلیانو زاپاتا، رئیس بزرگ این منطقه، نگهبان زحمتکش و بزرگ صد بزرگ یامچی. و اینی که میبینید اینا که نوجوانانی احساسی و جو گرفته هستند. جو جنگل گرفته. آیا بله. اینجا گروه. آیا بابایی کیست؟ من هستم. من آمدم از این جنگل فیلم برداری کنم و برای حیات بخش بین المللی اینترنشنال نیوز بفرستم و همکنون از شما خداحافظی میکنم و بقیه برنامه رو به سال آینده واگذار می‌نماییم. به امید دیدار با ما همراه باشید. املاک رابینسون. گودبای و خدا نگهدار. املاک رابینسون. و اون دورها یک نفر در حال کباب پزیون میباشه. آیا آیا خدا بزن.